داستانی رو نقل کردن از یک خادم مدرسه علمیه، حالا گفتن تو تبریز یا مشهد، اشتباه از منه. یه آقا طلبه این نصف شب میاد در حجره این آقا طلبه رو باز کنه، این خادم رو باز کنه، هر چی این دستگیره رو میزنه در باز نمیشه. ظاهرا خادم مدرسه بود تو تبریز، هر چی باز نمیشه. یه صدا از توی حجره میاد، هر چی گوش میده مفهوم نیست براش، هیچی ول میکنه میره. فردا صبح این خادم اومد وسط صحن مدرسه، آی طلبه ها بیام حجره هاتون رو جارو کنم؟ لباس دارید براتون بشورم؟ میخواید براتون غذا درست کنم؟ رفتم دستشو گرفتم، گفتم دیشب کی تو حجرت بود؟ رنگش پرید. گفتش که چیزی فهمیدی؟ گفتم نه، فقط یه صدایی می اومد مفهوم نبود، هر چی هم دستگیره رو زدم. گفت اگر قول بدی تا امروز ظهر سر منو فاش نکنی بهت میگم. گفتم قول میدم. گفت دیشب حجت ابن الحسن مهمان حجره من بودم، امام زمان مهمان حجره من بود دیشب. آقا جان یا بقیت الله، مهمان حجره من بود. گفتم خب. گفت یکی از ملازمین حضرت، همونایی که حضرت بهشون کار واگذار میکنه، یکی از ملازمین حضرت مرده، حضرت امر فرمودن من برم ملازمشون بشم. 7 شهر عشق را عطار گشت، ما هنوز اندر خمه. خوش بال اون که تو کوچه اومده تو خمش گیر کرده، من بدبخت که تو کوچه هم نیومدم، فکر میکنم اومدم. ظهر که شد خداحافظی کرد، ما دیگه از اون خادم مدرسه خبردار نشدیم. رفت که خوش به حالش. بعد ایشون میفرمود این خادم مقید بود به نافله شب. من از دولب ایشون شنیدم، هر کی هم باورش نمیشه اصرار ندارم، هر شب تو قنوت نماز شبش دعای ابو حمزه صومالی میخونده. مقید بوده هر شب دعای ابو حمزه صومالی بخونه، نه 3-4 صفحه‌شو. حلاوت و شیرینی عبادت. آقا یا بقیت الله، امید ما اینه که شما نظر لطفی به همون داشته باشید. این خادم مدرسه رو به حضور پذیرفتید، عرض کنیم یا بقیت الله بی امتحان مرا به غلامی قبول کن. بخوای امتحانم کنی رسوا میشم، بی امتحان مرا به غلامی قبول کن. ما رمضان از نیمه گذشت، یا بقیت الله چند شب اومدیم اینجا، هر شبم شما رو صدا کردیم، عاجزانه از محضرتون تمنا میکنیم نگاهتون رو از ما بر ندارید و نگاه ویژه خاص به ما بکنید که با یک نگاه شما که نگاه جدتون امیرالمؤمنینه به آسمان رود و کار آفتاب کند. به محضر حضرت فقرمون رو اظهار کنیم، عجزمون رو اظهار کنیم، نیازمون رو اظهار کنیم و اینکه غرق در بلا و گرفتاری نفسی و غیر نفسی هستیم اظهار و اعلام کنیم. با ادب، حضور قلب و توجه همه با هم زمزمه کنیم الهی عظم البلا و برح الخفا. الهی عظم البلا و برح الخفا وانكشف الغطاء